بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستم با برنامه امروز، باز هم در ادامه سلسله مباحث گذشته در رابطه با اجتماع و وحدت و اینی که اسلام تشویق کرده به جماعت و همراه مسلمانان بودن صحبت خواهیم کرد. در جلسه گذشته صحبت کردیم که قرآن کریم به ما فرموده واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، همه شما به ریسمان الهی چنگ بزنید و متفرق و پراکنده نشید. در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید که هنگامی که شما تنازع و اختلاف بکنید، قدرت و هیبتتون از بین می رود و دشمنان به شما طمع بیشتری می‌ورزند. و واقعیت هم همین هست که امروزه با وجود جمعیت 2 میلیاردی مسلمانان و حدود 45-46 کشور اسلامی، چون مسلمانان پراکنده هستند، وحدت ندارند، از قرآن کریم و سنت مطهر نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فاصله گرفتند. به هر حال در بخش‌های مختلف و زمینه‌های مختلف دشمنان تونستند بر مسلمانان مسلط بشن، سرنوشتشون رو در دست بگیرند و تونستند در زمینه‌های مختلف فنی، علمی و تکنولوژی پیشرفت بکنند، ولی مسلمانان در واقع در ابعاد مختلف عقب افتادند و دچار مشکلات متعددی هستند. یکی از این عوامل این هست که مسلمانان از یک پارچگی و وحدت برخوردار نیستند و اون جمع و جماعتی که مورد تشویق قرآن کریم قرار گرفته در واقع بهش متمسک نیستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیحی که در بخاری و مسلم اومده می‌فرماید که المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا، مسلمان مانند مسلمان دیگر مانند یک ساختمان هست که بعضی از اجزای ساختمان باعث محکم شدن سایر اجزای آن می شوند. یعنی ساختمانی که مثلا شما تصور بکنید با آجر یا بلوک کار می شود، یا به هر حال درش ستونه های فلزی یا ستونه های بتونی به کار می رود، قسمت های مختلف ساختمون یکدیگر رو نگه می دارند و باعث استحکام این ساختمان می شوند. مسلمانان، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند مؤمن برای مؤمن باید اینگونه باشد. اگر یک مؤمن در کاری، در زمینه‌ای، در جهتی تخصصی دارد، فنی رو بلد هست، مسلمان و مؤمن دیگر فن و تخصص دیگری دارد و یک نفر دیگر تخصص دیگری دارد. وقتی که مسلمانان این تخصصهای خودشون رو در کنار یکدیگر بگذارند و ازش استفاده بکنند، کامل کننده یکدیگر میشوند و میتوانند زمینه رشد، زمینه پیشرفت و زمینه ترقی رو فراهم بیاورند. امروزه چه بسا بعضی از کشورها پول دارند، از اون تخصص و تکنولوژی لازم برخوردار نیستند. بعضی از افراد از امکانات مادی خوبی برخوردار هستند اما تکنولوژی لازم رو ندارند. اگر مسلمانان این توانایی‌های خودشون رو در کنار یکدیگر بگذارن، میتونن یکدیگر رو تقویت بکنن و یک بنیان قوی و یک ساختمان قوی تشکیل بدن که به راحتی قابل تخریب کردن و قابل از بین بردن نیست. و این تشبیه بسیار جالبی است که نبی مکرم اسلام صلوات الله و سلامه علیه در این زمینه عرضه کردند. در حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم مثل الجسد الواحد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند مثال مسلمانان در دوستی و شفقت و مهربانی و عطوفت با یکدیگر مانند یک جسد هستند. اذا اشتکا منه عضو تداعی سائر الجسد
بالسهر والحمى. اگر یک عضو از بدن به درد آید، سایر اعضای بدن احساس درد و احساس تب می کنند، آرامش ندارند. مثال مسلمانان رو پیامبر و مؤمنان رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند مانند این جسد هستند. ببینید اگر مثلا گلوی انسان عفونت بکند، اگر چشم انسان درد بکند، اگر گوش انسان درد بکند، همه بدن ناآرام می شود. اینطوری نیست که این درد فقط ویژه یک عضو هست، نه، انسان دیگه نمیتونه بخوابه، سراسر بدنش ناآرام میشه. یک جا از بدن عفونت بکند، همه بدن رو تب میگیرد و همه بدن درد میکند. اگر ما به اون مرحله رسیدیم که وقتی که یک مسلمان در جایی در گوشه از دنیا دچار مشکل می شود، ناراحت شدیم، نگران شدیم، دچار شب بیداری شدیم، اون موقع ایمانی که در دل داریم ایمانی واقعی است. اما اگر این گونه نباشد، یعنی وقتی مسلمان و مؤمنی دچار مشکل و دچار گرفتاری می شود ما احساس نگرانی و ناراحتی نکنیم، بدونیم که در این ایمان ما خللی وجود دارد. سعدی در اون شعرش میگوید بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. انسانها، مؤمنان، مسلمانان باید این گونه باشند. در غیر این صورت در واقع ما دچار مشکل اساسی هستیم. ما در جلسات گذشته به یک نکته اشاره کردیم و اون این که در واقع بعضی از اجتماعاتی که در عبادات صورت میگیرد، مثل اجتماع روز جمعه، اجتماع برای نمازهای 5 وقت، اجتماع ایدن، اجتماع کنگره بزرگ حج و این سری مسائل، همه در راستای همین هست که مسلمانان از درد یکدیگر، از رنج یکدیگر، از غم یکدیگر اطلاع پیدا بکنند و بتوانند به یکدیگر در زمینه‌های مختلف مادی، تکنولوژی، فنی، هنری و اون چیزی که یک جامعه نیاز داره با یکدیگر کمک و همکاری بکنند. امروزه متاسفانه تا حد زیادی فلسفه عبادات هم ازشون گرفته شده. مثلا اونجایی که صحبت از نماز هست، اهمیتش در این هست که قرآن کریم می‌فرماید ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. نماز آدم باید از کارهای زشت باز بدارد. نماز باید انسان رو، مؤمن رو به مؤمن دیگر با جماعت نزدیک بکند. روزه به عنوان مثال باید باعث بشود که انسان به تقوا برسد، به اوامر الهی عمل بکند و از منهیات پرهیز بکند و دلها رو به یکدیگر نزدیک بکند، محبتها رو خوب بکند، کینه و بغض و حسد و دشمنی و این سری مسائل رو از دلها دور بکند. این هست که اینجاست که نماز جماعت در اسلام از اهمیت بسیار بالایی برخوردار هست، تا جایی که نبی مکرم اسلام صلوات الله و سلامه علیه در حدیثی فرمودند که گاهی موقعی میخواهم که تصمیم میگیرم که دستور بدم یک نفر رو که نماز رو اقامه بکنه و بعد به خانه های کسانی بروم که از نماز جماعت و حضور در جماعت تخلف کردن و خونه هایشون رو با خودشون آتش بکشن. این اهمیت جماعت رو و اهمیت وحدت رو و اهمیت این که مسلمانان از درد و رنج یکدیگر خبر بشوند، این مطلب و این موضوع رو میرسونه. و در ادامه حدیث نبی مکرم اسلام صلوات الله و سلامه علیه فرمودند اگر یکی از شما رو برای تناول و خوردن گوشت فربه و چاق و چله‌ای دعوت می‌کردند، شما می‌اومدید ولی وقت نماز عشا می‌شود سستی و تنبلی می‌کنید. یا فرمودند حتی اگر یکی از شما رو برای خوردن کله پاچه و در واقع اون گوشت سم گوسفند هم دعوت می‌کنند، شما می‌آیید اما برای نماز فجر دارید تخلف می‌کنید. اینها همه دلیل بر این هستند که اسلام به اجتماع اهمیت می‌دهد. در جماعت
باعث میشه انسان با مسلمانهای دیگر آشنا بشود، درد و رنج اونها رو بفهمد و اگر کسی دچار مشکل بشود بشه بهش کمک کرد. دعا بکنید الله متعال این توفیق رو به ما عنایت بکند. اقوال زیادی از علما، از مفسرین، از صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، از افراد مختلف در این زمینه، در زمینه اجتماع و وحدت نقل شده. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه، صحابی بزرگوار پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، سخنرانی میکرد و در بین سخنرانیش فرمودند که ایها الناس علیکم بالطاعة والجماعة، ای مردم اطاعت رو در پیش بگیرید، اطاعت از قرآن رو، اطاعت از سنت رو، اطاعت از ولی امر مسلمان و مؤمن رو، والجماعه و جماعت رو لازم بگیرید، جماعت مسلمانان رو، اجتماعی رو که مسلمانان تشکیل دادند اون لازم بگیرید و از اون جدا نشید. بعدش فرمودند فانهما حبل الله الذی امر الله به، طاعت از قرآن و سنت و اتباع از جماعت، فرمودند همون حبل الله است، همون ریسمان الهی است که قرآن به ما دستور داده که اون ریسمان الهی رو محکم بگیریم و بهش متمسک بشیم و چنگ بزنیم. و در حدیث دیگری گفتیم که در واقع گرگ گوسفندی را میخورد که از گله جدا بیفتد و تنها بشود. امروز جامعه اسلامی و مسلمانان مانند گله‌ای هستند که یکی یکی شده و پراکنده شده. به این خاطر گرگان و درندگان به راحتی مسلمانان را میکشند و میدرند و میخورند و میبرند. ولی اگر ما یک پارچه باشیم، ما در کنار یکدیگر باشیم، اون دستوری رو قرآن کریم داده که حبل الله هست، به این چنگ بزنیم چنین اتفاقی نمیافتد. در روایت دیگر از عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت است که ایشون فرمودند که ان الصراط محتضر، ان هذا الصراط لمحتضر، این راه اسلام، این راه دین، شیاطین در کنار این راه حضور پیدا می کنند. تحذره الشیاطین، فرمودند شیطانها در کنار، اگر صراط و راه اسلام و راه دین رو یک بزرگراه، یک شاهراه بزرگ تصور بکنیم، در کنار اینها شیطانها حاضر هستند و ینادون یا عبدالله یا عبدالله هلم هذا هو الطریق لیصدوا عن سبیل الله. شیاطین در کنار این شاهراه اصلی اسلام، در کنار این بزرگراه اسلام حضور دارند و میگویند ای بنده خدا به این صورت، به این طرف بیا که این راه حق است. راه های کوچکی که از این شاهراه جدا میشوند که نشانه و دلالت بر فرقه هایی هستند که از اسلام جدا شدن، میگه بر هر یکی از این راه ها و فرقه هایی که جدا شدن یک شیطان در اون کنار ایستاده و میگه بیا این طرفی که راه حقین هست. چرا این کار میکنه؟ لیصدوا عن سبیل الله، تا این گونه مردم رو از راه خدا و از راه دین خدا دور بکنند. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمودند که راه حل در چنین زمانی و شرایطش چی هست؟ فرمود فاعتصموا بحبل الله، فرمود برای اینکه شما بر شاهراه اتحاد بمونید، بر شاهراه اصلی باقی بمونید، بر اون بزرگراه اصلی که راه اسلام و صراط مستقیم هست باقی بمونید، به حبل الله، به ریسمان الهی چنگ بزنید. و بعدش در ادامهش عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمودند که فإن القرآن هو حبل الله، قرآن اون ریسمان الهی است. تمام فرقه ها و تمام گروه ها و تمام افرادی که از صراط مستقیم و از اون راه راست گمراه شدند و به بیراه و کجراه رفتند، علتش این هست که از قرآن کریم فاصله گرفتند یا سعی کردند و تلاش کردند که آیات قرآن کریم رو بر اساس هوا و هوس نفسانی و خواهشات نفسانی خودشون یا بر اساس اون چیزی که در فکر اونها وجود دارد توجیه بکنند و تعویل بکنند. اگر ما قرآن رو وقتی تلاوت میکنیم
به این نیت قرآن تلاوت بکنیم که ازش خط بگیریم، قطع نظر از این که خودمون چی فکر میکنیم، قطع نظر از این که فرقه ما چی میگوید، گروه ما چی میگوید، فلان شخص چی میگوید، اون صورت نمیگم در جزئیات ولی در کلیات، در اصول، در توحید، در نبوت، در معاد، در اینها انسان راه انحراف رو نخواهد رفت. برای اینکه کلیات و اصول اعتقادی اسلام در حبل الله، در قرآن کریم به صورت واضح و به صورت روشن بیان شدن، به گونه‌ای که هیچ گونه ابهامی درش وجود ندارد. همینطور در سنت صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم خیلی از جزئیات و بسیاری از تفاصیل ذکر شدند. باز شاید سوالی پیش بیاید که خب اختلافات فقهی اشکالی ندارد. آدم میتونه در دیدگاه‌های فقهی با یکدیگر متفاوت باشیم ولی در کنار یکدیگر باشیم و اتحاد و وحدت داشته باشیم، اونطوری که صحابه اینطوری بودن، اونطوری که سلف این امت تابعین و تبع تابعین اینطوری بودن، اونطوری که امام ابو حنیفه و شافعی و مالک و احمد ابن حنبل رضوان الله تعالی علیهم اجمعین با وجود این که در مسائل فرعی و فقهی با یکدیگر اختلاف نظر داشتن، اما این اختلاف نظرشون باعث اختلاف و جدایی از یکدیگر نمیشد. پس راه این هست که ما به قرآن کریم و به سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چنگ بزنیم. روایت دیگری از ابن عباس رضی الله تعالی عنه هست. ابن عباس رو میدونیم که حبر امت هست، دانشمند امت هست و از بزرگترین علما هست. میگویند فردی به نام سماک ابن ولید در روایت اومده که ابن عباس رو دید و گفت که ای ابن عباس، نظر و دیدگاه شما در رابطه با حکامی که به ما ظلم میکنن، ما رو بد و بیراه میگوین و تعدی و تجاوز میکنن چی هست؟ آیا در برابر اونها بیستیم؟ آیا با اونها بجنگیم؟ ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمودند که الجماعه، فرمود تا زمانی که برای شما ممکن هست به جماعت مسلمانان چنگ بزنید، کاری نکنید که جماعت مسلمانان متفرق و پراکنده بشود. و بعدش فرمودند که انما هلکت الامم الخالیه بتفرقها، امتهای گذشته چون تفرقه پیدا کردند، چون پراکنده شدند، هلاک شدند. مبادا شما مسلمانان کاری بکنید که با تفرقه هلاک بشید. بعدش بهش فرمود که مگر نشنیدی که الله متعال میفرماید واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، به ریسمان الهی همگیتون چنگ بزنید و متفرق و پراکنده نشید. دعا بکنید الله متعال به همه ما توفیق طاعت، توفیق بندگی، توفیق فهم صحیح نصوص، توفیق وحدت و یک پارچگی عنایت بکند. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.